سیل و بارانگری‌های روز 11 می به شهر کولاب خرابی‌های زیاد آورده. طبق معلومات مقامات 3 نفر به هلاکت رسیده و 46 میلیون سامانی ضرر مالی رسانیده است. با اطلاع دریافتی رادیو آزادی، حجم عمومی ضرر سیلخیزی در شهر کولاب را 46 میلیون سامانی اعلام کرد. با اطلاع منبع در این حادثه 43 خانه پرره و 102 خانه دیگر قسماً ضرر دیدند. همچنین مقامات میگوید که در نتیجه آفت طبیعی 4 مکتب و باغچه، 6 کیلومتر راه، 10 پل، نزدیک به 25 کیلومتر خطهای انتقالی برق، 65 پایه آهن و بتونی، 7 ترانسفورماتور و 50 متر قبرهای آبگذر آسیب دیده. در دهات اطراف شهر هزارها چارپای ساکنان تلف یافته، 136 هکتار میدانهای کشت از بین رفته است. مقامات گفتند که تا ماه اوگوست برای همه آنهایی که منزل‌هایشان پره تخریب شدند خانه‌های نو می‌سازند. برخی از ساکنان آفت زده در روزهای گذشته شکایت داشتند که با گذشت 2 هفته هیچ کمک ساختمانی نگرفتند تا منزل‌هایشان را دوباره بازسازی کنند. با اطلاع کمیته حالت‌های فوق‌العاده تاجیکستان، آفت طبیعی روز 11 می در عموم به 15 شهر و ناحیه‌های کشور ضرر رسانیده، در 4 شهر و ناحیه باعث به مرگ 9 نفر شد. نمایندگان کمیته حالت‌های فوق‌العاده گفتند فلاکت طبیعی اساساً به منطقه‌های خطلان و ناحیه‌های تابع مرکز جمهوری آسیب رساند. حالا در زیر 2 ویدیو را میاریم که طول 1 ماه از حوادث آمدنی سیل در شهر کولاب قصه میکنند. ما بابای ویلول بیدن همین خطی رو زندگی میکنم. 14 ساله همینجا زندگی میکنم. 2 بورسیلم زد، 1 بورسیلم زد، اهمیت ندادم. گفتم خونم سوزای، خونم استخدام، اهمیت ندادم. ایدو پرکه دید شکسته شدم، بسیار خورشیدم. میگم که خیلی چیزی که از دست حکومت بیای یردم کنه که همی ما یک جای برم که همی خیلی آسیب نبینه دیگه. فرزندم در دو فرزندم من نبینم. در خانه شیشتگی بدم که یک بارانی توقه رنگ جولا وری اومد. گفتم که یه جولا زد دختر را که کرچکو رو او میبره. خندیدن. گفتم که بچه‌م نخندین که چیزی اومد، چی بلایی اومد. گفتم میخیزم که بارون سخت شد. خمیر ما پرت گفتم می چیکار کردن من ندونستم. بچه‌م امی گودکون گریستن اومدن دست مقفیدن در همین دولون برو وردنم. نگاه کردم که ای همه خونم سیل سر زد برو اومد. نگاه کردم که اردم باکلچکوی روغنم دیگه توقع تمچکا و یخدم پختون هم مرا کرتم سیل کند برد. بچه دیگه ندونستیم که چیکار کنم. همین روی اولی در رسیدیم موندیم. یک بچه‌م دوید اومد دستمون گرفت ای خانه بیرون مون کرد. ای خانم ولنگو شد. کاش که همین اولی ما پول میبرد و خانم من نمیبرد. بچه جون که در میدان موندیم دیگه نداریم یک اون چیزی که سرمونا پناه کنیم. ده تا دختر خانه ویرون یک بچه اینا ای بانک تون گرفتگی گو ما برد این ای پودا نیومد. ساعت چند بود؟ نه ساعتی 2:30 در سر شد. ساعت 6 تا بود. شما چی ضرر دیدین؟ ای خانه تا میسا کورپچه ای خانه کورپچه را بود. هم مرا بور کردم قشلاق روی کردم و کردم کورپچه را طبق کوسر قلین پلاس هم ای ضرر دیدیم دیگه. یگون چیزم آورد نمونده. همین یک ده قلین مونده و علوی میشن و را یگون استفاده بردن نمیشه شون. اینا میگه بردیم ششتیم کل لوی درشون برومدی است. کل لوی درشون هم تری با اینا ام تی اس اومد چی برور ای با بیل برور ای روی قلینو همین 4 خونه همه پریخر دیگه. هم نمیدونم که چیکار کنم. آذر مثلا کودکاتون در کجا میستن؟ کودکمون همین خونه نمی یک دگونه نمی کورکن دور همین دخترم یک جدا کور میکنه. همون جاده شوای همون جاده نو مخدم خطی یک بچه میدکم و مردکم نمی خونه نمیستیم که همین چیزمون در بیرون نمی تخته پخته و شپنیر نمی را برو ورده امور خیر یگون کسبونا برا بو یگون علوی پلوی دا کور بیان برای نمی خبر بس است. ما شاو رسیدیم بدون شاو خونه بیرگیر بسیار خام شاو میگیم که شاو لیدو میرکن همه هم متکزت هم بچه
اما وانیو را برد چی که بکلاشکو غلطیدگی دهشتی سخت نمید آها او آبی که ما دیدیم امیل نه نفستق من دیگه در روزای نمیگذره این همه قربایی نمیام چای مونم چای خوق نیفتم چای بخورم همه را شوشتای برده چای نکم ها ایو پایون دیگ ما حولی هم سیار رفتم آوردم طبق ما همه شکستگی بلنگو شگرانه همی کماتی موکی مستحکم های خیس پرسپوس مون میکنه دستگیری مون میکنه و میویا میره و پروردگار امامعلی رحمان هزار ساله کنه در طور سر ما دویم باشه ما دویم دست به دویم که همی خدا همی تنجی امونی شوه و همی بچه های ما در طور سرمون باشه خدا همی کم اوته و غمانته پروردگار کریم هممون تنج باشیم و یک نولانون باشیم همی تنج باشیم همی خدا امامعلی رحمان قطعی بچهش در طور سرمون دویم سبز منور بود برای نمی بچه را زنگیری شد 10,000 ایوان قرض 13 تا گرفتیم 11 همون دادن 2,000 دیگه خودم مای پنسی هم جمع کردم قطعی پنسی هم مسافیدم 13 تا کردم هم جمع موندم تو دویدم گرفتم که 7-8 هزارش نیست خیلی همی یک تایلوقچا گرفتم 4.5 تا برای همی کشتنی همی معرکه که او را سیل بور گم کرد دیگه نه در روزای نیومد دیگه هیچ کمیگه نبودش نمیکوه کیلواتو نبرد؟ کیلو امیده چله یادست هیچ نیست های دوره سایوز یادست چون یک یخدان بوده یک ده چله درنی همون داود یک پرگوشواری سموار بود قطعی هم یخدان بردش یخدانی سایوز بود یخدانی کلانی خشبو بود بردش این هم دیگه خیلی چی بود سیل زده بوده ای خیلی وسیبی سخت ندیده بودیم انا اوچین اولیومون زده برده بود ما اولی من دوست که می داشتم خانم که مستحکم بود گفتم مرا هیچی نتن در کور نیسته همین خانم ده میشینیم خیلی دو کردن برای خانگی دو نکردم من هیچ جا نرفتم من گفتم هیچی در کور نیسته همین خانم سوزه ندادن من بعد یگون زمین نرسون گفتم مثلا یه زمین ممکن که زمین مو ندادن عریضه زمین من ندادن داجی عریضه داشتم 2006 عریضه اما عریضه زمین ندادن امروز بیا پگا بیا روز دیگه بیا میره حکومت فقط شگروناش همین خیلی بگنم بخواه چیکار کنم ما همین آدمی خانشینم ما همین سوداگری بزرگ نمی بشینیم سودا میکنم بزرگ ده یک چورتینی او میام روز ما میگذرونم هیچ جا نمیرم هیچ جا دو نمیکنم این همین خیلی آدم شگرونه کلوب من مادر 4 فرزندی تنهایم شوهرم در توی سر هم نیست من با 4 کودک در کوچه بوندم من 4 کودکم خودم با 300 کار میکنم در دیتسکی بلنسه زندگی ما پیش میبردم و همه معلوم است که 11 می شهر کلوب کوچه صدیقفه سیل آمد همون کوچه را پلیس سیل زده خانه من به همین درجه گرفتار شد که در اون خانه دیگر زندگی نمی شود من مراجعت کردم به MCHS به رئیس شهر مرا 50 فایزه کردن در اون 50 فایزه که 20 قبچه یاردم دادم با اون 20 قبچه خانه مرا چطوری تحمیل میکنین خانه ما پر جزیر است مرا میگویند که در 4 کودک در این خانه در اومده زندگی که آیا زندگی کم میشه یعنی صورتاش ببینید شما صورتا رو ببینین و مقایسه برای اینکه در این خانه ما زنی تنها با 4 کودک زندگی کم میتونم من پیش از سیل با 4 فرزندم ساده عادیانه زندگی میکردم با معاش 500 سم که روزی فرزندام هیله میگذراندم از روزی سیل آمده است با همین 4 کودک در کوچه بوندم من آزیره در با 4 فرزند 3 دختر 1 پسر در خانه همسایه
زندگی دارم. یک شب خانه اشتا میشم، یک شب خانه اشتا. آزی وقتی تابستون است مرا همسایه را میتا، وقتی که زمستان شد مرا همسایه را نمیتا. من با 4 فرزند بگیجو را میرم. سیل اومده زده خانه و در دیولوش چپا کرده است. دیگه زندگی کن نمیشود. فرزندام کتاب سومکا پومکا همش را بردگی است. روغزار زندگی ما هم ماشه سیل بردگی است. حاجتخانه نویس ها را ویران کرده. لباس های کودکان ما بود، کتاب و دفتری میخواندگی فرزندان ما با پوشاک و پاپشی همه سیل بردگی است. از روز سیل آفت آمدگی ما در خانه همسایه زیست کردیم با 4 کودک. وقتی که نوز تابستان است ما را همسایه را میته، وقتی که زمستان شد مرا با 4 کودک همسایه را نمیته. من از رئیس شهر کلاب خواهش میکنم که من مادر 4 فرزندی که در بیرون ماندگی را دستگیری کنه.